Angesitura. میگه ملت دارن من چه؟ ماشاءالله بسونه
اون یکی رو بزن، فوتو رو بزن، پروفیل بغلش. بریم مسته کجا میخوای بری اونور؟ بله بله من دارم نه اون جریمه ادخل على السريع
برفای سفید رو پیدا کنید که من برسکم چیز خیلی رفتم با اون این حضرت خواست ترکه کنید